سلام، امیدوارم که حال شما و عزیزانتون خوب باشه. من دکتر عارفیان هستم و شما در حال تماشای 11مین قسمت از مجموعه تله‌های زندگی هستید. در ادامه مسیرمون به اعماق ناشناخته روان، امروز میخوایم به یه سندروم سر بزنیم به اسم ایمپاستر سندروم یا سندروم خود ویرانگر. میتونه اینجوری باشه وقتی میبینیم یه نفر به یه موفقیت، به یه جایگاه رسیده، می ایستیم براش کف میزنیم، تشویقش میکنیم، حتی غبطه میخوریم، حسرت میخوریم چرا من نتونستم. ولی وقتی خودمون به یه موفقیت تو زندگیمون میرسیم هیچ اعتباری براش قائل که نمیشیم. هیچ معتقدم هستیم که خب این از خوششانسیم بود و هر کس دیگه ای هم تو همین موقعیت بود همین کار رو انجام میداد. از طرفی ممکنه کلی ایده داشته باشیم، کلی توانایی داشته باشیم، خلاقیت داشته باشیم، اما هیچ موقع دست به کار نشیم. انگار که میدونیم آخرش شکسته. با ما همراه باشید. همینجوری که احتمالاً حدس زدید، امروز میخوایم در مورد طرحواره شکست صحبت بکنیم. مفهوم کلی طرحواره شکست از این قراره که فرد عمیقاً احساس شکست میکنه. حالا این طرحواره میتونه دو حالت کلی داشته باشه. حالت اولش که اکثر افرادی که این طرحواره دارن توی این حالت قرار میگیرن، اینجوری که فرد توانایی هایی داره اما توانایی هاشو خیلی دست کم میگیره، یعنی در واقع خودش رو خیلی دست کم میگیره. و مدل دوم که البته این یه مقدار کمتر شایع هست، اینه که فرد در موقعیت خوبیه، موفقیت‌های خوبی هم داشته، کارهای نسبتاً خوب و بزرگی هم انجام داده، اما اصلاً برای دستاوردهای خودش ارزش قائل نیست و معتقده که من هیچ کاری نکردم، این شانسم بود، این بالاخره تعقیب توقی خورد و تونستم همچین کاری رو انجام بدم، اصلا هر کس دیگه ای هم جای من بود میتونست همینجوری پیش بره و این موفقیت‌ها رو داشته باشه. بریم سراغ ریشه های تله شکست که این تله شکست از کجا میاد. اولین مورد پدری هستش که از عمل کرده شما خیلی ایراد میگرفته یا اینکه شما رو تحقیر میکرده، توهین میکرده. البته توهین از عمل کرد، تحقیر از عمل کرد، نه توهین و تحقیر شخصیتی. مثلا چقدر دست پا چلفتی هستی، از پس یک کار ساده بر نمیای و این جنسی، این مدلی. ریشه دومی که خیلی شایع هست اینه که پدر یا پدر و مادر خیلی موفق بودن، که این هم خیلی میبینیم. مثلا پدر و مادر متخصصن، استاد دانشگاهن، خیلی ثروتمندن یا عالمه کارمند دارن، اما بچه خودشون از نظر شغلی به هیچ جای خاصی نرسیدن. یکی از علتاش میتونه همین طرحواره شکست باشه. اونجایی که کودک وقتی خودش رو با والد مقایسه میکنه میبینه اینقدر والد موفقه که هر کارم من بکنم، هر چقدرم تلاش بکنم به این راحتی نمیتونم به این موقعیت برسم. پس اون حالت دفاعی چیه؟ میرم توی لاک شکست خودم و میگم ولش کن، این مسیر مال من نیستش. سومین ریشه یه مقدار روانشناختی تره. اونم اینه که والد به موفقیت‌های کودک اهمیتی نمیده. این مدل اول. یا این که کودک اینجور فهمیده که اگر من این موفقیت ها رو کسب بکنم اتفاقا باعث میشه از والدینم دور بشم. چجوری؟ مثلا کودک در خانواده زندگی میکرده که مادر به کمک بچه این بچهش نیاز داشته، حالا بیمار بوده، افسردگی داشته یا وضعیت اقتصادی خوبی نداشتن. در هر صورت تو همچین شرایطی بچه اگر موفقیت تحصیلی هم کسب میکرده اینجور احساس میکرده که خب این موفقیت به درد مامان و بابام نمیخوره. اگه من بخوام وقتمو بیشتر برای درس خوندن بذارم، بیشتر برای ورزش کردن تو اون رشته‌ای که دوست دارم، برای موسیقی، برای هنر، برای مطالعه یا هر چیز دیگری، این اون چیزی نیستش که بابا و مامان من دوستش داشته باشن، خوششون بیاد. پس باید اینا رو بذارم کنار. اینا اون موفقیتی هستش که منو از پدر و مادرم دور میکنه. ریشه بعدی که این هم خیلی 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 شایع هست اینه که وقتی ما کودک بودیم توی یکی از درسامون، توی یکی از رشته‌های
ورزشی که تو مدرسه یا بین همسالامون وجود داشته توی اون ضعیف بودیم. مثلا تو فوتبال، توی والیبال، توی املا، توی ریاضی ضعیف بودیم. این ضعیف بودن باعث شده اون احساس عقب بودن و پایین تر بودن از بقیه در ما ایجاد بشه. یکی دیگه از ریشه ها رو به نظرم خودتون میتونید حدس بزنید: مقایسه شدن. و توی ویدیوهای قبلی گفتم سرانجام این مقایسه ها همیشه نتوانستن، نرسیدن و شکست خورده بودن هست. چون توی این مقایسه، حالا کار نداریم خود مقایسه به صورت کلی چقدر اشتباهه و ما نمیتونیم هیچ آدمی رو با آدم دیگری مقایسه بکنیم، چون اینها از زندگی و از گذشته های متفاوتی برخوردن، از توانمندی های متفاوتی برخوردن. اما به این قسمتش الان کار داریم که ته این مقایسه همیشه شکسته. چون بالاخره اگر من تواناییم از مثلا بچه فامیل بیشتر بود، از برادر یا خواهرم بیشتر بود، که پدر مادر نمی اومدن منو با اونا مقایسه کنن که بگن آره تو باید تلاشتو بیشتر کنی. ماهیت این مقایسه همیشه با اونیه که ما ازش پایین تریم دیگه. و معمولا علت اصلی این پایین تر بودن اینه که اون آدم از ما از نظر سنی، از نظر توانمندی بهتره. در نتیجه ته این مقایسه همیشه شکسته. خب چقدر مقایسه؟ 1 بار، 2 بار، 10 بار. این بچه آخرش به این نتیجه میرسه من هر چقدرم تلاش کنم نمیرسم به اون آدم، چون اون آدم توانایی بیشتری داره. و نهایتاً این شکسته که تبدیل میشه به یک باور نهادینه در ذهن کودک. تا اینجای ویدیو اگر فکر میکنید این مطالب میتونه برای دوستانتون یا عزیزانتون مفید باشه، حتما باهاشون به اشتراک بذارید. بریم سراغ این که تله یا طرحواره شکست در بزرگسالی چجور میتونه خودش رو نشون بده. مدل اولش اونجاییه که فرد به واسطه تله شکستی که در ذهنش داره توی موقعیت‌های شغلی همیشه اون شغلی رو انتخاب میکنه که از توانایی‌هاش کمتره. درخواست ترفیع نمیده، خودش رو داوطلب برای مثلا یک ارائه یا یک چالش توی زندگی یا توی شغلش نمیکنه. اگر هم شغلی رو نداشته باشه اینجوره که هیچ موقع دنبال کسب مهارتی مفصل نمیره، دائم از این شغل به اون شغل داره میپره، توی یک شغل باثبات نمیمونه. یه خیلی ساده بخوایم بگیم، در دنیایی که به متخصص ها توجه میشه این آدم از همه چیز یه ذره بلده. مدل دوم نشانه ها اینجوری هستش که این آدم همیشه در شغلش یه آدم اهمال کار تلقی میشه، آدمی که دیر میاد، هیچ موقع سر موقع کاراشو انجام نمیده، همه چیزو عقب میندازه. یاد اکثر کارهای اداری که داریم و مراجعه میکنیم به اداره ها افتاده. و مدل سوم هم اینه که فرد برای این که بخواد به خودش ثابت بکنه، به خودش یا دیگران که من یه فرد شکست خورده نیستم، میره اون مشاغل خیلی خیلی سخت رو انتخاب میکنه و واقعا نمیدونه کی باید استاپ کنه، کی باید دست نگه داره. میشه تبدیل به اونایی که کل زندگیشون میشه شغلشون. حالا این وسط همچنان هیچ کردیتی و هیچ ارزشی برای دستاوردهای خودش هم قائل نیست. با اینکه توی شغلش همه میگن تو چقدر خوبی، چقدر موفقی، اما همچنان خودش رو یه آدم بی استعداد، بی هوش میدونه که هیچ دستاورد خاصی هم نداشته. بریم سراغ تله شکست در روابط صمیمی و عاطفی. اجتناب کردن. وارد رابطه صمیمی نمیشم. چرا؟ چون من لیاقت دوست داشته شدن ندارم. اصلا من ارزششو ندارم که یکی بخواد بیاد با من وارد رابطه بشه. مشکلی که پیش میاد این افراد اگر وارد رابطه بشن، چون احترامی برای خودشون قائل نیستن، ارزشی برای خودشون قائل نیستن، خیلی به طرف مقابل باج میدن. انگار اون داره لطفی میکنه که الان با من وارد رابطه شده. حتی اگر رابطه تاکسیک و سمی باشه توی رابطه میمونه، به این راحتی نمیتونه از رابطه بیاد بیرون. مدل دوم برقراری رابطه اونجایی هستش که فرد میخواد از این احساس شکست به وسیله رابطه بیاد بیرون. چیکار میکنه؟ یا میره با اون آدمایی که خیلی از خودش بهترن
خیلی موفق ترن، توانمندترن، زیباترن، ثروتمندترن، یا میره با اون آدمایی که خیلی از خودش پایینترن، ضعیفترن، زشترن، مثلا خانواده سطح پایینتر از نظر اجتماعی اقتصادی، که این وسط احساس موفقیت بکنه. چجور؟ اون مقایسه تو طرحواره شکست خیلی عمیقه. آدمایی که این طرحواره رو دارن کلا خیلی خودشون رو با بقیه مقایسه میکنن و حرف دیگران خیلی براشون مهمه، چون از کودکی این مقایسه کردن تبدیل شده براشون به یک معیار زندگی کردن. حالا توی رابطه هم همین مدلیه. وقتی میاد خودش رو با همسرش مقایسه میکنه، اون همسر پایینتر احساس بالا بودن، توانمند بودن بهش دست میده و طرحواره شکست به صورت مصنوعی یه مقدار کم رنگ میشه. و اگر همسر موفقی داشته باشه یا شوهر خیلی برتر از خودش داشته باشه، میره در پشت اون موفقیت‌های اون آدم پنهان میشه و به واسطه موفقیت‌های اون آدم خودش رو یک فرد موفق ارزیابی میکنه. این توی حالت‌های دیگه هم هست، فقط مخصوص رابطه نیست. یعنی فرد ممکنه که طرحواره شکست رو داشته باشه و برای اجتناب کردن و فرار کردن از این طرحواره بره پشت ثروتی که داره قایم بشه، بره پشت زیبایی قایم بشه، بره یه عالمه مثلا ورزش کنه، یه عالمه آرایش کنه، عمل زیبایی انجام بده، یه ماشین آخرین مدل بخره، یه گوشی خیلی گرون قیمت بخره، لباسای خیلی شیک بپوشه، که چی؟ پشت اینها قایم بشه و اون شکست ها رو به واسطه یه همچین چیزایی جبران بکنه. خب توی رابطه هم همین اتفاق میفته. ممکنه این سوال رو بپرسید خب چه عیبی داره؟ بالاخره حالا یه ذره‌مون حس شکسته رو مخفی کرده به واسطه همچین رابطه‌ای که برقرار کرده، شما ناراضی هستی. مشکلی نیستش که من راضی باشم یا ناراضی، مشکلش اونجاست که ایجاد این رابطه بر اساس تفاهم، بر اساس سلیقه درونی، بر اساس شناخت متقابل نبوده. میخوام بگم مشکل توی این جنس از رابطه اینه که من برای چیزی وارد این رابطه شدم که نمیتونه خوشبختی رابطه رو تضمین بکنه. در واقع برای پر کردن اون چاله چوله های شخصیتی خودم اومدم وارد رابطه شدم. انگار میخوام این آدم رو قطعه کنم، یه قطعهشو بذارم توی این چاله، یه قطعهشو بذارم توی اون قسمت گم شده یه درونی خودم. خب رابطه مگه برای اینه؟ رابطه برای این هستش که ما رشد پیدا بکنیم، عشق رو تجربه بکنیم، با هم بودن رو، صمیمیت رو. این هستش که مشکل داره، این هستش که باعث میشه تو همچین رابطه هایی اون علاقه متقابل و اون عشق هیچ موقع یا خیلی خیلی کم و کوچولو. بریم سراغ چند تا تکنیک درمانی. اولین تکنیک اینه که یه مهارت یاد بگیریم، یک توانمندی رو خیلی خوب یاد بگیریم و در اون رشد پیدا بکنیم، پیشرفت بکنیم. گفتم این طرحواره اون آدم‌هایی رو میسازه که از همه چیز یکم بلدن. اعتماد به نفس وابسته به توانمندی‌های ما هست و اگر بتونیم توی یک حوزه تواناییمون رو بالا ببریم به شکل قابل قبولی، این میتونه خیلی به طرحواره شکست و تعدیلش کمک بکنه. یکی دیگه از کارهایی که میشه انجام داد، موفقیت‌های خودمون رو برای خودمون ارزشمند بدونیم، به خودمون آفرین بگیم و نه فقط آفرین لفظی، بلکه برای خودمون جشن بگیریم، دست بزنیم، خودمون رو به یک غذای خوب، به یک مهمونی، نمیدونم به یک کافه دعوت بکنیم به خاطر این موفقیتی که کسب کردم. و سومیش هم اگه بتونیم خودمون رو با دیگران مقایسه نکنیم خیلی خوب میشه. ولی طرحواره شکست چون با طرحواره‌های زیادی گره خورده معمولاً نیاز به یک کمک گرفتن از یه متخصص هم داره. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. حالا چه نسخه تصویریشو میبینید، چه در برنامه کست باکس نسخه صوتیش رو میشنوید و امیدوارم که همیشه عمیقاً شاد باشید. خدا نگهدارتون.